عجب نوریست در جان محمد، عجب لعلیست در کان محمد. ز ظلمت ها دلی آنگه شود صاف که گردد از محبان محمد. عجب دارم دل آن ناکسان را که رو تابند از خوان محمد. ندانم هیچ نفسی در دو عالم که داره شوکت و شأن محمد. خدا زان سینه بیزار است 100 بار که هست از کینه داران محمد. خدا خود سوزد آن کرم دنی را که باشد از عدوان محمد. اگر خواهی نجات از مستی نفس، بیا در ذیل مستان محمد. اگر خواهی که حق گوید ثنایت، بشو از دل ثناخوان محمد. اگر خواهی دلیلی عاشقش باش، محمد هست برهان محمد. سری دارم فدای خاک احمد، دلم هر وقت قربان محمد. بگی سوی رسول الله که هستم، نثار روی تابان محمد. در این ره گر کشندم ور بسوزند، نتابم روز ایوان محمد. به کار دین نترسم از جهانی که دارم رنگ ایمان محمد. بسی سهل است از دنیا بریدن، به یاد حسن و احسان محمد. فدا شد در رهش هر ذره من که دیدم حسن پنهان محمد. دگر استاد را نامی ندانم که خواندم در دبستان محمد. به دیگر دلبری کاری ندارم که هستم کشته آن محمد. مرا آن گوشه چشمی بباید، نخواهم جز گلستان محمد. من آن خوش مرغ از مرغان بت‌سر که دارد جا به بستان محمد. تو جان ما منور کردی از عشق، فدات جانم ای جان محمد. دریغ و گرد هم 100 جان در این را، نباشد نیز شایان محمد. چه هیبت ها بدادند این جوان را که ناید کس به میدان محمد. الا ای دشمن نادان و بیرا، به ترس از تیغ دران محمد. ره مولا که
که گم کردند مردم، بجو در آن و اعوان محمد. الا ای منکر از شأن محمد، هم از نور نمایان محمد. کرامت گرچه بی نام و نشان است، بیا بنگر ز غلمان